میکنم بعد از نابود کردن حلقه یگانه دنیای تالکین به پایان میرسه. اما اشتباه میکنید. دنیای ارباب حلقه ها در دوره 4 شروع میشه. تو ویدیو امروز بخوام در مورد اینکه تو دوره 4 چه اتفاقی میفته صحبت کنم. حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید که مطلب آخر یه چیز خیلی خفن و شوکه کننده میخوام براتون بگم. یه تریلر ببینیم بعدش برگردیم برای عصر 4. تو فیلم ارباب حلقه ها بازگشت پادشاه میگه نمیگویم که گریه نکنید زیرا همه اشک‌ها بد نیستن. صحنه پایانی فیلم سوم از سگانه پیتر جکسون لحظه شیرین و در عین حال تلخه. این صحنه با به تخت نشستن آراگون به عنوان پادشاه گاندور آغاز میشه. هابیتا به شایر برمیگردن و عصر 4 آغاز میشه. اما دقیقاً پس از شکست نهایی سارون در سرزمین میانه چه اتفاقی میفته؟ خوشبختانه تالکین در آثارش آینده سرزمین میانه را بررسی کرده و پاسخ داده که جهان چگونه به مسیر خودش ادامه میده. پس از سقوط دنتور تو نبرد دشت‌های پلنور آراگون پادشاه میشه. چون وارث واقعی خاندان الندیل و ایسیلدور هستش و شایسته رهبری گاندور. هرچند تو فیلم ها آراگون به عنوان وارث تاج و تخت تردید داره، اما تو کتاب ها هدفش از روز اول پس گرفتن حق پادشاهیشه. اولین پادشاه گاندور پس از چندین قرن که خط وارثان ایسیلدور شکسته شده بود، اون به عنوان پادشاه السار با عشق زندگی خودش آرون ازدواج میکنه و اونا صاحب یه پسر به نام الداریون و 2 دختر میشن. دوران حکومت آراگون 120 سال طول میکشه و بعدش الداریون تاج و تخت رو به ارث میبره. دوران حکومت آراگون دوره از صلح و پیوندهای پادشاهی اون با روحان که اکنون شاه عمر فرمانروای اونه تقویت میشه. آخرین بازماندگان نفوذ سارون در رون و هاراد شکست میخورن و آراگون حتی مناطقی از سرزمین‌های سابق مردور رو برای سکونت صلح آمیز به ایسترلینگ ها واگذار میکنه. اون همچنین پادشاهی باستانی آرنور رو تو شمال احیا میکنه و پادشاه بزرگ هر دو قلمرو میشه و از شایر محافظت میکنه. این کارها باعث میشه که آغاز عصر 4 سرزمین میانه دوره از صلح و شکوفایی باشه.
البته تالکین بزرگ بیشتر از این توضیح نداده. عصر دوم یکی از نگرانی‌های اصلی الفا محو شدن نور الدار بود که نشون دهنده جادو تو سرزمین‌های میانه بود. برای مقابله با این مسئله و جلوگیری از محو شدنشون اونا 3 حلقه الفی رو ساختن، همونطور که تو سریال حلقه‌های قدرت هم نشون داده شد. این حلقه به الفا اجازه میداد نور خودشون رو حفظ کنن، اما همه حلقه‌های قدرت با حلقه یگانه که توسط سارون ساخته شده ارتباط داشتن. پس وقتی که حلقه یگانه در بازگشت پادشاه نابود میشه، حلقه‌های قدرت هم نیروی خودشون رو از دست میدن، فقط یه جورایی مثل یادگاری باقی میمونن. به همین دلیل الف‌هایی مثل گالادیه و الرون و سرزمین میانه رو ترک کرده و به سرزمین‌های ابدی والینور برن. با محو شدن نور الدار، مکان‌هایی مانند ریونه و لورین هم کم کم از بین میرن. نژادهای دیگه مثل دورف‌ها و هابیت‌ها هم کم کم ناپدید میشن. دورف‌ها اولش با انسان‌ها همکاری میکنن، اما پس از چند قرن در عصر 4 اونا علاقه خودشونو به امور روی سطح زمین از دست میدن و توی کوههای خودشون زندگی میکنن. هابیت‌ها هم به گفته تالکین همچنان در مناطق دورافتاده زندگی میکنن و از هر گونه همکاری و رابطه با انسان‌ها دوری میکنن. اعضای یاران حلقه هم سرنوشت‌های متفاوتی دارن. سم وایز گمجی با روزی کاتر ازدواج میکنه و اونا صاحب خانواده بزرگی میشن. سم، مری و پیپین به عنوان شهردار بخش‌های مختلف شایر انتخاب میشن و همچنین به عنوان مشاوران پادشاه السا خدمت میکنن. در نهایت سم اجازه پیدا میکنه تا به والینور بره و باقی عمر خودشو با فرودو بگذرونه، در حالی که مری و پیپین در کنار آراگورن در میناس تریت به خاک سپرده میشن. لگولاس و گیملی هم به والینور میرن. جالبه بدونید که گیملی اولین دورفی هستش که به سرزمین‌های ابدی راه پیدا میکنه که قبلا توی یه ویدیو دیگه بهتون گفته بودم. خب اینم از سرنوشت دوره 4، ولی یه چیز خیلی جالب رو میخوام براتون بگم، پس همچنان پای ویدیو بشینید. و قبلش اگر دوست داشتید لطفا کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای خفنمون جا نمونید. بزن بریم برای ادامه مطلب جالبمون. کردن به جهان بعد از ارباب حلقه ها باعث میشه آدم یکم احساساتی بشه. دنیای تالکین یه نظریه براش هست که شاید واقعا در گذشته‌های بسیار دور اتفاق افتاده باشه و آردا پس از عصر 4 ادامه داشته. تالکین کبیر تو نامه 211 و در کتاب ماهیت سرزمین میانه نتیجه میگیره که گذر زمان سریعتر شده و حالا جهان تو عصر 7 قرار داره. مشخص نیست تو عصرهای 5 و 6 چه اتفاقی افتاده، اما عصرهای سرزمین میانه معمولا با شکست یه ارباب تاریکی تموم میشن، یعنی هر دوره یه ارباب تاریکی داشته. پس تو عصر 4، 5 و 6 هم احتمالاً همین اتفاق افتاده. یکی از بخش‌های جالب تو داستان‌های تالکین مباحثه بین فینرود و آندرت هستش که تو کتاب حلقه مورگوت قرار داره. این مباحثه به زبان الفی سیندارینای میشه این بحثو قرار بوده تالکین به عنوان یه ضمیمه تو کتاب سیلماریلیون بذاره که در نهایت توی جلد 10 تاریخ سرزمین میانه با عنوان کتاب حلقه مورگوت نوشته. حالا چی هست اصلا این مباحثه؟ این بحث شامل گفتگو بین الفی به نام فینرود و زنی انسانی به نام آندرت هستش که تو اون درباره موضوعاتی مثل مرگ و ماهیت الهی بحث میکنن. فینرود معتقد بوده که فهمیدن این مسائل فراتر از درک الفا، انسانا و حتی والار هستش و در ادامه آندرت به پیشگویی باستانی اداین اشاره میکنه که به امید قدیمی معروف بوده.
این پیشگویی به اعتقاد عمیق بعضی از انسان‌ها اشاره داره که میگه روزی ایلوواتار که همون خدای یگانه هستش مستقیما وارد آردا میشه تا جهان رو شفا بده و آسیب‌هایی که به خاطر مورگوث بوده رو جبران کنه. یه جورایی این باور به اعتقادات تالکین برمیگرده و طبق باور مسیحی‌ها خدا یه جورایی خودش رو به شکل انسان در میاره و خودش وارد عمل میشه تا دنیا رو از فساد پاک کنه. اون حتی ایده جایگزین برای آخرالزمان به نام داگورات مطرح کرده بوده که پس از اون شکل‌گیری دوباره آردا اتفاق میفته. هرچند پسرش کریستوفر تالکین تو کتاب حلقه مورگوث اشاره میکنه که اون بعدها این ایده رو کنار گذاشت، ولی اگه منظور تالکین رو به معنای واقعی در نظر بگیری میشه گفت سرزمین میانه هنوز ادامه داره. یعنی ما تو جهان زندگی میکنیم که همچنان فساد مورگوث توش وجود داره. دویش از این ایده حسابی شوکه شدم، خیلی خفن بود. فکر کن شاید حتی تو ذهن تالکین هم این بوده که مورگوث از خلأ بی‌زمان فرار کنه و بعد ارتش خودش رو دوباره بسازه، حتی ارباب ساورون هم کنار خودش بیاره و در نهایت یه جنگ آخرالزمانی بین ایلوواتار و نیروهای تاریکی داشته باشی. کاشکی میشد مینوشت. وای من که مخم هنگ کرد. شما هم نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. تا یه ویدیو دیگه دوستتون دارم. خدافظ.